رئیس سازمان انرژی اتمی در یک برنامه تلویزیونی در پاسخ به این پرسش که نمیتوانیم یا نمیخواهیم بمب اتمی داشته باشیم گفت این موضوع نتوانستن نیست، بلکه نخواستن و اراده نکردن است. اراده نظام امنیت ملی ما بر این اساس نیست. کانون نویسندگان ایران و برخی نهادهای حقوق بشری در بیانیه جداگانه خواستار لغو حکم اعدام 2 معترض و 4 زندانی سیاسی کرد در ایران شدند و همزمان شماری از شهروندان و کنشگران تلاش‌های مختلفی در مخالفت با مجازات اعدام آغاز کردند. هزاران شهروند اسرائیلی شنبه شب در تل آویو و همزمان با صدمین روز حمله حماس به جنوب اسرائیل و آغاز جنگ در یک تجمع اعتراضی خواستار آزادی گروگان‌های حماس شدند. این اعتراضات پس از انتشار ویدیوهایی از تونل‌های غزه، جایی که عزیزانشان از تاریخ 7 اکتبر آنجا اسیر شده اند، برگزار شد. سخنگوی وزارت خارجه مصر میگوید که این کشور همچنان کنترل بر مرزهای کشور را حفظ خواهد کرد. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل در کنفرانس مطبوعاتی خود اظهار داشت که اسرائیل در حال بررسی کنترل پس از جنگ بر کوریدور فیلادلفی است. یک مقام شرکت ملی گاز ایران توقف صادرات گاز به عراق را تکذیب کرد. سعید عقلی مدیر دیسپچینگ شرکت ملی گاز ایران اعلام کرد که تعهد صادرات گاز ایران به عراق مطابق برنامه در حال انجام است. یک روز پس از آنکه رسانه‌ها از شروع حذف یارانه بگیران با استناد به قانون بودجه سال جاری خبر دادند، وزارت رفاه هم از تغییر بعدی در دهک‌بندی یارانه بگیران از 6 ماه آینده خبر داد. اسامه علی عضو شورای ملی فلسطین اخیراً در یک مصاحبه تلویزیونی درباره تحولات غزه، حملات مستمر اسرائیل به غیر نظامیان، تلاش برای اخراج اجباری ساکنان غزه از خانه‌هایشان با هدف بیرون کردن آنها از نوار غزه و همچنین ایجاد کمربند حفاظتی برای تأمین امنیت شهرک‌های واقع در نوار غزه را نکات بسیار مهمی دانست که گفت حماس باید به آنها پاسخ دهد. رئیس کمیسیون آموزش مجلس گفت 1 میلیون معلم در حال رتبه بندی هستند. با رتبه بندی معلمان حقوق آنها 3 تا 7 میلیون تومان افزایش پیدا کرده است. هر معلم مشمول رتبه بندی 30% حقوقش مربوط به رتبه بندی می شوند. معلمان غیر دولتی هم در آینده رتبه بندی خواهند شد. رئیس کمیته حقوق دستمزد مجلس گفت حداقل حقوق کارمندان در سال آینده 11 میلیون و 500 هزار تومان، حدوداً 1 میلیون تومان هم عائله مندی اولاد به این مبلغ اضافه می شود که خارج از این قاعده است و در نهایت تقریباً حدود 40 تا 41% افزایش را خواهد داشت. تقریباً حقوق این افراد 11.5 میلیون تومان خواهد شد. بیش از 150 شرکت اسرائیلی در همبستگی با گروگان‌هایی که پس از 100 روز همچنان در غزه هستند، 100 دقیقه کار خود را تعطیل کردند. وریا غفوری بازیکن اسبق تیم‌های استقلال تهران و تیم ملی ایران در مراسم رونمایی از کتاب ناصر حجازی اسطوره فوتبال ایران در مقابل خبرنگاران گفت وظیفه اخلاقیش این است که در مواجهه با موضوعات مختلف کنار مردم ایران بایستد و از حقوق آنان دفاع کند.